So Jesus comes preaching the kingdom of God. عیسی مسیح میاد و موعظه میکنه پادشاهی خداوند رو. And so when we look at the different passages in chapter 4 to 9, we're going to see a number of things. ما وقتی که نگاه میکنیم به متون مختلف در فصول 4 تا 9 چیزهای مختلفی رو میبینیم. And many of these things are designed to provoke the question, who is this man? و خیلی از این رخدادها اینجوری طراحی شده که این سوال به وجود بیاره که این شخص واقعا کیه؟ So first of all, we'll see that Jesus has authority over demons, disease, nature, and death. اولین چیزی رو که متوجه میشیم این است که عیسی مسیح قدرت داره، اقتدار داره بر روی دیوها، بر روی مرضها، بر روی طبیعت و همچنین مرگ خودش. If we saw an individual who had authority over these things, we would properly ask the question, who is this person? اگر ما کسی رو میدیدیم که همچین اقتداری داشت، 100% از خودمون سوال میکردیم که این کیه واقعا؟ So Jesus simply speaks to demons and they obey him. و مثلا عیسی مسیح به سادگی با دیوها صحبت میکنه، دیوها از او اطاعت میکنن. Let's just read a few examples. Let's look at Luke 4, 33 to 37. لوقا 4 مثالی رو نگاه کنیم با هم، 33 تا 37 رو با هم دیگه بخونیم. یه نفر بخونه 4 33 تا 37. و در کنیسه مردی بود که روح دیو خبیث داشت و به آواز بلند فریاد کنان می گفت آه ای عیسی ناصری، ما را با تو چه کار است؟ آیا آمده ای تا ما را هلاک سازی؟ تو را می شناسم کیستی ای قدوس خدا. پس عیسی او را نهیب داده فرمود خاموش باش و از وی بیرون آی. در ساعت دیو او را در میان انداخته از او بیرون شد و هیچ آسیبی بدو نرسانید. پس حیرت بر همه ایشان مستولی گشت و یکدیگر را مخاطب ساخته گفتند این چه سخن است که این شخص با قدرت و قوت ارواح پلید را امر می کند و بیرون می آیند. و شهرت او در هر موضعی از آن حوالی پهن شد. So here we have the first recorded interaction between Jesus and a man possessed by a demon in the Gospel. ما اینجا اولین جایی رو داریم که کسی که در انجیل لوقا که کسی که دیو زده هست با عیسی مسیح برخورد میکنه. And we see the contrast between this man and Jesus. و تضاد رو میبینیم بین این شخص و عیسی مسیح. The demon cries out and screams, I know who you are! و اون به اصطلاح شخص که دیو زده است بلند داد میزنه و میگه من میدونم تو کی هستی. Jesus' response is very simple. و جواب عیسی مسیح خیلی ساده است. He doesn't say a bunch of magic formula words. و خیلی از وردخونی شعبده بازی استفاده نمیکنه. He doesn't do a big dance and a big show and do some big demonstration of external factors. و نمیاد مثلا برقصه و یک به اصطلاح شوی رو درست کنه که ببین من این کار میکنم یهویی میره. He simply says, be silent and come out of him. و خیلی ساده میاد بهش میگه که خاموش شو و بیا بیرون ازش. And so the demon comes out. He has no power in front of Jesus. و دیو میاد بیرون و هیچ قدرتی در مقابل عیسی مسیح نداره. And so we see when Jesus meets the powers of darkness, there's not really a battle. وقتی که ما اینجا متوجه میشیم وقتی که عیسی مسیح با قدرت ظلمت روبرو بشه در اصل براش جنگی نیست، چیز خاصی نیست. He speaks with authority and commands them and they must obey. با اقتدار صحبت میکنه، بهشون
به اصطلاح حکم میکنه و اونها باید گوش کنن. Jesus is the stronger man, and so they have no strength to resist or fight him. پس عیسی مسیح شخص قوی تر هست و اونها قوتی ندارن که باش بخوان حتی بجنگن. So we see the response of the people. They were all amazed. و میبینیم باز دوباره عکس العمل مردم و میگه حیرت زده شدن. How can someone do that? How can someone simply speak and a demon must obey him? چطوری میتونه یه نفر این کار بکنه؟ چطوری یه نفر میتونه فقط به صورت ساده صحبت کنه و اون دیوها باید ازش اطاعت کنن؟ This will be magnified as we get to Luke chapter 8 when he meets the man with a legion of demons. و این خودش رو بیشتر نشون میده وقتی میرسیم به لوقا 8 که اون وقتی که یه لشکری از دیوها هستن. Right? The man with a legion of demons is characterized by inhuman behavior. و اون شخصی که یک لشکر دیو ازش وجود داره اینجوری توضیح داده شده که دیگه رفتارش غیر انسانی بوده. He doesn't wear clothes, he shouts, he's isolated from all of society. و دیگه اونجا این آدم کسیه که لباس نمیپوشه، طرد شده از جامعه هست. Jesus simply speaks to him and all the demons come out. و عیسی مسیح هم باز خیلی ساده باهاش صحبت میکنه و همه دیوها میان بیرون. Let's read Luke 8:35. لوقا 8:35 رو بخونیم. پس مردم بیرون آمده تا آن واقعه را ببینند نزد عیسی رسیدند و چون آن آدمی را که از او دیوها بیرون رفته بودند دیدند که نزد پاهای عیسی رخت پوشیده و عاقل گشته نشسته است ترسیدند. So what is the work of the kingdom of God? کار پادشاهی خداوند چیه؟ The kingdom of God takes people who are crazy and expelled from society and makes them in their right mind. نقش پادشاهی خداوند اینه که کسایی که دیوونه هستن و طرد شده هستن از جامعه رو اونها رو میاد احیا میکنه و تبدیلشون میکنه به آدم‌هایی که به درد پادشاهی خداوند دیگه میخورن. He is now clothed, having a healthy discussion with the teacher, and his dignity has been restored. حالا رخت پوشیده، عاقل گشته و دیگه اون کرامت خودش رو به دست آورده. That's the picture of the kingdom of God. That's the picture of salvation. این تصویر پادشاهی خداوند هست و این تصویر نجات هستش. Salvation is not so much a religious experience as a restoration of God's design for his creation. نجات یک چیز مذهبی نیست بلکه احیا شدن و به قول معروف رسیدن به پادشاهی خداوند از طریق کاری که خداوند تو قلبتون انجام میده. So this man who's been saved from the kingdom of darkness, one of the spoils of the rich man's house, is now healthy and restored and can talk to Jesus, the agent of the kingdom of God, and be restored to society. حالا این شخص که نجات پیدا کرده یکی از اون غنیمت‌هایی بود که مرد پولدار برای خودش تو خونش دزدیده بود و عیسی مسیح اومده از توی اون خونه اون رو از اون اسارت نجات داده. Look at just a few verses back at Luke 8:22. نگاه بکنید به لوقا 8:22. Go ahead and read 22 to 25. 22 تا 25 رو یکی بلند بخونه. 8:22 تا 25. روزی از روزها او با شاگردان خود به کشتی سوار شده به ایشان گفت به سوی آن کنار دریاچه عبور بکنیم. پس کشتی را حرکت دادند و چون می رفتند خواب او را در رو بود که ناگاه طوفان باد بر دریاچه فرود آمد به حدی که کشتی از آب پر می شد و ایشان در خطر افتادند. پس نزد او آمده او را بیدار کرده گفتند استادا استادا هلاک می شویم. پس برخاسته باد و تلاطم آب را نهیب داد تا ساکن گشت و آرامی پدید آمد. پس به ایشان گفت ایمان شما کجاست؟ ایشان ترسان و متعجب شده با یکدیگر می گفتند که این چطور آدمی است که بادها
و آب را هم امر می‌فرماید و اطاعت او می‌کنند. Here we see Jesus has authority over nature. اینجا متوجه میشیم که عیسی مسیح اقتدار بر طبیعت داره. There's a natural phenomenon of wind and a storm and great waves. و حالا یک پدیده طبیعی وجود داره از طوفان و موجهای بزرگ. This threatens the safety, perhaps even the lives of the disciples. و حالا اینجا امنیت و شاید جان شاگردان در خطر هست. Jesus simply speaks and the weather becomes calm. و عیسی مسیح فقط صحبت میکنه و هوا آروم میشه. I love the disciples. They were afraid. و من خوشم میاد از این شاگردان که میگه ترسیده بودن. That is the right response. I mean, if someone speaks and all of a sudden the weather dramatically changes, that's something. و این اون پاسخ درسته. اگر یه نفر بیاد حرف بزنه و یهو طوفان آروم بشه، واقعا کار بزرگه. به خاطر همین ترسیده بودن. What else can he do? چی کار دیگه میشه کرد؟ Right? So we see Jesus has authority over nature, and then the disciples ask the questions, who is this? و عیسی مسیح اقتدار داره بر روی طبیعت و شاگردان از خودشون سوال میکنن واقعا این کیه؟ Remember how a narrative works. یادتون هست که چجوری یک داستان کار میکنه؟ Luke didn't write this after the disciples went to shore. He wrote it 30 years later. حواستون باشه که این رو لوقا همون موقعی که شاگردان این اتفاق برشون افتاد ننوشته. 30 سال بعد نوشته. So when he tells the story this way, he knows there's a listener who is hearing the story. میدونه که وقتی که داره این داستان رو مینویسه شنونده هم هستش که این داستان رو خواهد شنید. And so when the disciple says, who is this man? Luke wants us to say, he's the Son of God. و وقتی که شاگردان میپرسن که واقعا این کیه، لوقا میخواد بگه که اون پسر خداست. These questions are designed to produce faith in the readers or the listeners of the story. این سوالها برای این طراحی شده که برای خواننده ایمان رو برمغان بیاره. So we see that Jesus has authority over demons, over nature. Let's just go back to Luke 4 and see how he has authority over disease. حالا دیدیم که عیسی مسیح اقتدار داره بر روی دیوها، بر روی طبیعت. حالا بریم به لوقا 4 و ببینیم چجوری اقتدار داره بر روی مرضها. Let's read 38 to 40 to 41. 38 تا 41 و یکی بخونه. و از کنیسه برخاسته به خانه شمعون درآمد و مادر زن شمعون را تب شدیدی عارض شده بود. برای او از وی التماس کردند. پس بر سر وی آمده تب را نهیب داده، تب از او زایل شد. در ساعت برخاسته به خدمتگزاری ایشان مشغول شد. و چون آفتاب غروب می کرد، همه آنانی که اشخاص مبتلا به انواع مرضها داشتند، ایشان را نزد وی آوردند و به هر یکی از ایشان دست گزارده شفا داد. و دیوها نیز از بسیاری بیرون می رفتند و صیح زنان می گفتند که تو مسیح پسر خدا هستی. ولی ایشان را قدغن کرده نگذاشت که حرف زنند، زیرا که دانستند او مسیح است. So here we see Jesus heals by his word. حالا اینجا ببینیم که عیسی مسیح با کلامش حالا شفا میبخشه. I bet some of you had sometime been sick in the past. من مطمئنم که شما تو زندگیتون بالاخره یه جایی مریض شده بودید تا حالا. Has it ever happened that you were sick and then in 1 second you got up and could work and do everything you wanted to do? حالا براتون این اتفاق افتاده تا حالا که مریض بودید و تو 1 ثانیه یهو مریضی از بین رفته و بلند شدید و راه رفتید و همون کاری خواستید انجام بدید. She's so sick she can't stand up.
این خانم انقدر مریضه که دیگه نمیتونه حتی بیسته. What do you do if someone says, I'm so sick I can't stand up, and then they want to get up and work? و شما چی کار میکنید اگه یه نفر بگه انقدر من مریضم که نمیتونم دیگه رو پام واسطم، یا بگه نه بلند شدم دارم میرم سر کار؟ You say, no, stay in bed and recover. If you get up and work now, you'll get sick again. و ما چیزی که میگیم نه بلند نشو بری سر کار، واسه خودت بیشتر استراحت کن چون دوباره مریض بشی. Jesus' healing is miraculous and it's instant. و عیسی مسیح همیشه اون شفاش هم معجزه گونه است هم در آن واحده. Her health is restored, her strength is restored, and she's able to get up and serve. سلامتش رو به دست میاره و میتونه بلند بشه دیگه. And then when you read the summary statement in verse 40, you recognize he healed a lot more people than we know about. و وقتی که ما اون خلاصه رو تو آیه 40 میخونیم متوجه میشیم که خیلی عیسی مسیح شفا داد که ما هیچی ازشون نمیدونیم. He was not a medical clinic. و اون مثلا کلینیک پزشکی نبود. He wasn't the Red Cross who came with medicine and treated people. He spoke and they were healed. و جزو صلیب سرخ هم نبود که بیاد مردم رو به اصطلاح تیمار بکنه. نه، فقط میگفت و مردم شفا پیدا میکردن. He had authority over demons, nature, disease, and ultimately, we'll look at it a little bit later, over death. پس ما میبینیم که اقتدار داره بر روی طبیعت، بر روی بیماری، بر روی دیوها و بعد در نهایت میبینیم که اقتدار خودش رو روی مرگ تمرین میکنه. We'll read about two different people who were simply raised from the dead. و در مورد دو نفر ما خواهیم خوند که به صورت خیلی ساده از مرگ اونها رو قیام میده. The people in the story, like us, understand, oh, once someone's dead, you can't go to Jesus. He's already dead. و ما میبینیم تو داستان میخونیم که مردم میگن وقتی یه نفر مرده دیگه نمیتونیم ببریمش حضور مسیح. چون دیگه اینکه دیگه مرده. Mary and Martha, right, in the Gospel of John say, Teacher, if you had been here, he wouldn't have died. Because now that he's dead, he can't do anything. در انجیل یوحنا میخونیم در مورد مریم و مارتا که میگن استاد اگر اینجا میبودی زمانی که مریض بود الیازر میتونستی شفاش بدی، ولی حالا که دیگه مرد و رفت. But Jesus is the agent of the kingdom of God. ولی عیسی مسیح مأمور پادشاهی خداونده. Jesus is the author of life. عیسی مسیح به اصطلاح نویسنده حیات هست. So he reveals his divine nature by simply speaking and restoring people who were dead to life. و استفاده میکنه از طبیعت الهی خودش که خیلی ساده میتونه مرگ رو هم بهش غلبه بکنه. So we won't have time today to look at all the different stories of Jesus casting out demons, healing people, Jesus casting out demons and healing people. We don't have time to look at all of them. ما وقت نخواهیم داشت که به تمام جاهایی که عیسی مسیح دیو اخراج میکنه یا مردم رو شفا میده نگاه بکنیم. But they're all asking the question, who is this man? و همشون سوالشون این هست، این واقعا چه شخصی است؟ And so let's read where the conclusion of that line of thinking in Luke chapter 9, 18 to 20. 18 تا 20 میشه نتیجه این چیزی که تا حالا در موردش صحبت کردیم. و هنگامی که او به تنهایی دعا میکرد و شاگردانش همراه او بودند، از ایشان پرسیده گفت: مردم مرا که میدانند؟ در جواب گفتند: یحیای تعمید دهنده و بعضی الیاس و دیگران میگویند که یکی از انبیای پیشین برخاسته است. به ایشان گفت: شما مرا که میدانید؟ پتروس در جواب گفت: مسیح خدا. So this whole section is moving to this conclusion. این قسمت داره کلاً میره به این نتیجه میرسه. There are many different kinds of people, but the question ultimately is, who do we say Jesus is? پس آدم‌های بسیار زیادی هستن، ولی سوالی که ما باید جواب بدیم اینه که ما فکر میکنیم مسیح واقعا کی هستش. There are many incorrect answers, but here Peter gives the correct answer.
خیلی جوابهای اشتباهی وجود داره ولی اینجا پتروس جواب درست رو میده. Here, Jesus requires of Peter an answer. Who do you say that I am? و عیسی مسیح میپرسه، یعنی میخواد از بهشون که جواب بدن که شما فکر میکنید که من کی هستم. Everyone who encounters the kingdom of God must give answer to this question. هر کسی که مواجه میشه با پادشاهی خداوند باید این جواب رو سوال رو پاسخ بده. And so Peter answers, "You are the Christ of God," which is the correct answer. و پتروس جوابش اینه که مسیح خدا، که جواب درست هستش. So that's the overview of this section 4 to 9. این یک مثلا نگاه اجمالی بود به قسمت 4 تا 9. We also see some of Jesus' teaching and preaching in this section. تو این قسمت ما یه سری از تعالیم‌های و موعظه‌های عیسی مسیح رو می‌بینیم. We also see how he calls and gathers disciples. و همچنین ما می‌بینیم که چطوری شاگردان رو میخونه به سمت خودش و جمع میکنه. And we also see the beginning of some conflict, some tension with the religious leaders. و ما شروع میکنیم به دیدن یه سری تنش‌ها بین او و رهبران مذهبی. So we'll look at different elements of that later after the break. بعد از بریک نگاه میکنیم به یک سری از این شاخص‌ها.